اگر ما بخوایم بهترین سرمایه گذاری رو ارزیابی بکنیم، یکی اینکه دانش اقتصادی و مالی بایستی داشته باشیم تا بتونیم ارزش چیزها رو بدانیم. ارزش امری ذهنی است و توسط هر فرد تعیین میشه. من اگر الان تو جنت آباد ملک متری 110 میلیون تومان پیدا بکنم، خرید ارجحتر و اصلحتریه تا برم سکه 43 میلیون تومان با حباب 6 میلیون تومانی بخرم. چرا؟ چون ارزش سکه 37 تا 600، 4 تاش میشه 150 میلیون. من ملک تو جنت آباد زیر 150 میلیون 110 میلیون بتونم بخرم نوساز 60 متری 70 متری سرمایه گذاری خوب کردم طبق محاسبات خودم. من زمین میگیرم نه سرمایه گذاری برای وراث، برای اینکه به یک بازه منطقی زمانی به چنان قیمتی معامله بشه که اون یکی از دارایی‌های ارزشمند من بشه، اون رو تبدیل به 4 تا ملک بکنم، اون 4 تا ملک درآمد اجاره ایجاد بکنه. توی اون زمین یه سوله بسازم، اجارهش بدم، یه درآمد اجاره خوب برام ایجاد بکنه. اون زمین یه کارخونه بسازم، کارخونه رو اجاره بدم، یه درآمد اجاره خوب برای خودم درست بکنم. من دنبال پسیو اینکامم، درآمد غیر فعالم، به خاطر اینکه از یه مرحله به بعد زندگیم دنبال ارزش واقعی انسانیت خودم باشم. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. بردیا خسروانی، روانی موانی چسبونی به ما، از مجموعه آموزشی روز افتخار داریم خدمت رسانی می‌کنیم. در باب بهترین سرمایه گذاری می‌خوایم در این ویدئوی آموزشی خدمت شما مطالب ارزشمندی رو عرض بکنیم. اگر ما بخوایم بهترین سرمایه گذاری رو ارزیابی بکنیم، یکی اینکه دانش اقتصادی و مالی بایستی داشته باشیم تا بتونیم ارزش چیزها رو بدانیم. ارزش امری ذهنی است و توسط هر فرد تعیین میشه. پس متناسب با دانش، تجربه، مهارت و جهانبینی شما، ارزش هر چیزی در زندگی میتونه برای شما متفاوت باشه. یک دوست شما میتونه بسیار برای شما ارزشمند باشه، یک لپتاپ میتونه بسیار ارزشمند باشه، برای فرد دیگری همون دوست و همون لپتاپ میتونه ارزش خاصی نداشته باشه. بنابراین در مسائل سرمایه گذاری بسیار حائز اهمیته که شما برای هر چیز و هر شخص و هر فرد چه ارزشی رو قائل میشید. ما اگر بیایم شروع بکنیم از چیزهای اولیه در بحث اقتصاد، مثلا از دلار شروع بکنیم، دلار در حال حاضر در ابتدای مهر 1403 قیمتش 60,000 تومانه، اما ارزشش پایان 1403 29/12/1403 میتونه 80 تا 85 هزار تومان باشه. از کجا حساب میکنیم؟ تفاضل تورم دو تا کشور ایران و امریکا ضرب در ارزش ابتدایی سال دلار. تورم در کشور ما تقریبا دیتاش 42%، تورم در امریکا تقریبا دیتاش 3%. موازی با گذر زمان بایستی ارزش ها بروز بشه. ارزش دلار هم ابتدای امسال 60,000 تومان بوده، یعنی قیمتش 60,000 تومانه 6 ماه از سال گذشته، در صورتی که ارزشش در حال حاضر بالاتره. اگر ما اعتقاد داشته باشیم 60,000 تومان حداقل 40% بهش اضافه میشه، ارزشش پایان سال چیزی بین 80 تا 85 هزار تومان. چرا حالا دقیق عرض نمی‌کنم؟ به خاطر اینکه دیتای اقتصادی، تورم، تولید، بیکاری و لاب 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 به صورت دقیق منتشر نشده. چرا حدودی عرض می‌کنم؟ ارزش متناسب با دیتایی هستش که تا به این ساعت ما داریم. موازی با گذر زمان ارزش‌ها تغییر می‌کنه. پس من اگر بیام یه ماینس بگیرم یه تقسیم بر 2، میتونم بگم در حال حاضر ابتدای مهر 403 دلار ارزشش 72,000 تومان، 75,000 تومان باید باشه، نه 60,000 تومان. پس این آندر ولیوه. هر چیزی که با دلار هم داره قیمت گذاری میشه در حال حاضر پس زیر قیمت. مثال طلا. الان قیمت طلای 18 ایار 3,700,000 تومانه، اونس جهانیش 2620 دلاره. بنده میگم اونس جهانی طلا تا انتهای سال میلادی 2024، یعنی تقریبا نه دقیقش میشه 10 دی ماه 1403، 2700 دلاره ارزش اونس جهانی طلا. که اونس جهانی طلا داره رشد پیدا میکنه به معنای اینه که دلار تو بازار جهانی داره ضعیف میشه. وقتی دلار تو ایران گرون میشه یعنی ریال بیشتر از دلار داره ضعیف میشه. اگر ارزش دلار رو من 80,000 تومان بذارم
و اونس رو بگیرم 2700 تقسیم بر 3103 تقسیم بر 24 ضرب در 18، ارزش طلای 18 ایار 5,200,000 تومان میتونه باشه. حالا باز محافظه کاری میگیرم یه مقدار دلار پایینتر، اونس پایینتر، میگم یه چیزی بین 4,500 تا 5 میلیون تومان ارزش طلای 18 ایار خواهد بود. من میام تو سهام وارد میشم، فولاد مبارکه اس و اون اس 450,000 میلیارد تومان در حال حاضر داره معامله میشه. انتظار سودسازی که ازش دارم برای 1400 و 310,000 میلیارد تومانه و تقریبا میتونم بگم ارزشش 700,000 میلیارد تومان هستش. حالا من 700 رو تقسیم بر 450 میکنم، میشه انتظار بازدهی من توی سهام فولاد مبارکه 55%. 5200 رو تقسیم بر 3700 میکنم، انتظار بازدهی من در طلا 40%. 80 رو تقسیم بر 60 میکنم، انتظار بازدهی روی دلار من 35%. پس انتظار من تو سهام بالاتر از دلار و توی طلا از طلا هم بالاتر از دلاره. دارم بهترین سرمایه گذاری رو برای خودم پیدا میکنم. حالا شما اگر اهل بازار یالان کوین هستید، گفت آقا هر چی سیت زدم یالان کوین رو پیدا کنم، نمادش پیدا نشد. در حال حاضر 63,000 دلاره. ارزشش چقدر داره؟ میتونید حساب بکنید؟ من اهلش نیستم. اگر حساب بکنید بگه آخر 2024 یعنی تقریبا انتهای دیما، خب 75,000 دلاره، پس انتظار بازدهی شما 19% دلاریه ها. 19% دلاری روی بیت کوین میتونه انتظار بازدهیتون باشه که 2700 به 2620 خیلی من دست بالا گرفتم و اگر بخواد بیت کوین 19% بازدهی داشته باشه، اونس طلا بالای 2800 دلاره. این شکلی شما میاد قیمت ها رو با ارزش ها و بحثی که هستش محاسبات ارزش گذاریه. من میام میگم زمین تو شمال کشور خیلی ارزنده است. مثلا الان من میتونم تو شمال کشور با 900 میلیون تومان 200 متر زمین بگیرم. این به نظر من ارزنده است، سرمایه گذاری خوبیه. چرا؟ چون الان یه خودرو ایرانی صفر 900 میلیون تومان پولشه. من 200 متر از زمین خدا رو میگیرم، نه تو جایی که بیابون برهوته، اتفاقا تو جایی که زیرساختای زندگی فراهمه. یعنی من با 2 میلیارد تومانم بیام بسازمش، یه ملک خیلی خوب میشه، میتونم توش زندگی بکنم. نه بنابراین این زمین به نظر من ارزنده است. زمین تنها داراییه که عرضه نمیشه، زیاد نمیشه. در نتیجه ویژگی منحصر به فردی داره، استهلاک نداره، غیر کشاورزیش هزینه نداره و همه دنبال اینن زمین بخرم بسازم. من زمین میخرم نمیسازم، همین که هیچ کاری نمیکنم بهترین کارو میکنم، تعداد زمینا کمتر میشه، ارزشش افزایش پیدا میکنه. این زمین ارزشش برای من میلیارده. چرا؟ چون من به دید 10 ساله 15 ساله 20 ساله دارم میبینمش. پس زمین به عنوان یه دارایی توی ترازنامه میتونه ارزشمند باشه. نقره در حال حاضر چه قیمتی داره؟ نقره در حال حاضر اونس جهانی طلاش 31 دلاره، دلارم 60,000 تومانه. خب یه سیک گوجه داشتی، 2 تا نون اضافه با یه دونه پیاز و فلفل، 60 میلیون تومان قیمت 1 کیلو نقره یا 60,000 تومان. هر گرم نقره عیار 999 ممیز 9. تا پایان 2024 من اگر 35 دلار و 40 دلار رو به عنوان 32 دلار یه مقاومت مسخره داره، اگر به عنوان تارگت بذارم با دلار 80,000 تومانی مثلا 37 دلار بگیرم که مشتری بشی، با دلار 80,000 تومانی تقسیم بر 31/103 میتونم بگم بین 90 تا 95 میلیون تومان ارزش 1 کیلو نقره پایان سال خواهد بود. 95 رو به 60 بگیرم 58% بازدهی نقره من خواهد بود. به این نزدیک سهام اومد 55%. حالا اگر دوباره نقره بخواد یه همچین بازدهی داشته باشه، طلا بازدهیش بالاتره، 2700 نمیمونه، طلا میره بالاتر. ولی نقره اگر رکود تو بازار جهانی نشه، بازدهیش بالاتر از طلا خواهد بود. کما اینکه توی 2-3 سال اخیر نقره 11 دلار بود، الان 31 دلاره. همون برهه طلای جهانی بوده مثلا 1400-500 دلار، الان طلا 2700 دلاره. طلا 2 برابر شده، نقره 3 برابر شده. ممکنه تو تایم فریم بلند مدت بررسی بکنید ببینید طلا رشدش از نقره بالاتر بوده، ولی تو تایم فریم اخیر این چند ساله نقره از طلا طلاتر بوده.
و تو تایم فریم 2-3 سال آینده باز هم میتونه نقره از طلا طلاتر باشه. ولی چون مبلغش کمه، الان یه شمش 1 کیلویی طلا رو اگر طلا 3700 باشه 18 یارش 24 یارش یعنی تقریبا 5 میلیون تومانه. یه دونه 1 کیلویی شمش طلا بخوای بگیری 5 میلیارد تومانه، ولی 1 کیلویی شمشش رو بخوای بگیری 10% گرونتر بهت میدن 66 میلیون تومانه. ببین چقدر اختلافه. 5 میلیارد رو به 66 من بگیرم میشه 75 برابر. اینم معمولا میانگین اخیرش بین 70 تا 80 بوده. 70-80 برابر نقره میشه یه نتر. خودرو رو من به عنوان بازار سرمایه گذاری نمیبینم. سال 4 خوبی نداشته، از این به بعدم به نظر من خوب نخواهد بود. ولی ملک من اعتقاد دارم هر 4 تا سکه تمام، اینجاشو دقت بکنید، به ارزش ذاتی تلاش نه با حبابش میشه قیمت 1 متر آپارتمان تو منطقه 5 مثل جنت آباد. و بازه ملک رو به میزان طلا میبینم. حالا هر کدوم مزیت‌ها و معایب خودشونو داره. حالا راه تو دوره، دل من چه صبوره. قیمت دلار الان چنده؟ 60,000 تومان. اونس جهانی طلا چنده؟ 2620 تقسیم بر 3103 تقسیم بر 24 ضرب در 22 ضرب در 8334. فکر نکنی یعنی که چرت و پرت میزنم اینا. 37 میلیون و 680 هزار تومان ارزشه. 37 میلیون و 680 هزار تومان قیمت یه دونه سکه علاوه تلاشه. اگر اینو من ضرب در 4 بکنم میشه 150 میلیون تومان. قیمت 1 متر آپارتمان در جنت آباد همین الان 150 میلیون، نه 130 میلیون، 120 میلیون، 115 میلیون. چرا؟ چون ملک بزرگتره، به تبع اینکه بزرگتره قدرت نقشه‌بندیگیش سخت‌تره، شرایط قدرت خرید کاهش پیدا کرده، دارن ارزون میدن. من اگر الان تو جنت آباد ملک متری 110 میلیون تومان پیدا بکنم، خرید ارجح‌تر و اصلح‌تریه تا برم سکه 43 میلیون تومان با حباب 6-7 میلیون تومانی بخرم. چرا؟ چون ارزش سکه 37 تا 600، 4 تاش میشه 150 میلیون. من ملک تو جنت آباد زیر 150 میلیون 110 میلیون بتونم بخرم نوساز 60 متری 70 متری سرمایه گذاری خوب کردم طبق محاسبات خودم. آینده هم میتونید بررسی بکنید این تصمیمتون تصمیم درست بوده یا نه. زمانی که از این معادله به هم میریزه، یعنی مثلا فرض کنید الان اگه ملک بود متری 180 میلیون من جنت آباد رو میفروختم، میومدم رو طلا، ولی الان من حاضرم طلا رو به ملک تبدیل بکنم. بنابراین جابجایی بین ملک و طلا مثل فرمول خودم توی 4 تا سکه تمام به ارزش ذاتی. حالا اگر من بگم که دلار میشه 80 تومن، اونس 2700، پس تقسیم بر 3103 تقسیم بر 24 خودت بزن رو ماشه حساب دیگه. چی رو داری نگاه میکنی؟ خوب لگد میکنم. ارزش سکه میشه 51 میلیون و 700 هزار تومان. من میزنم 500 هزار تومان مشتری هستی. ضرب در 4 ملک جنت آباد میتونه به متر 200 میلیون تومان برسه. ارزشش انتهای 1403. یه نکته داخل پرانتز، قیمت ها میتونن به ارزش ها نرسند ولی خواهند رسید. کی میرسند؟ 3 ماه و 3 هفته و 3 روز و 3 ساعت و 30 ثانیه دیگه. زمانی که قیمت به ارزش میرسه رو هیچ کسی دقیق نمیتونه تعیین کنه. اگر هم دارن تعیین میکنن و خاطرخواه زیاد دارن، مثل همون رمال جادوگری که در قدیم بوده و احتمالاً در آینده هم خواهد بود. اما از همه اینا مهمتر چیه؟ شما خودتون چقدر ارزش دارید؟ ارزش یک انسان، جان تو برم، به چیه؟ این لپتاپ یه قیمتی داره 100 میلیون تومان، ارزشش برای من میلیارده. شما نمیتونید این لپتاپ هم بخرید. این ساعت یه قیمتی داره 10 میلیون تومان، ارزشش برای من میلیارده، چون اینو یه عزیز به من هدیه داده. شما نمیتونید اینو از من بخرید. این دفتر قیمتش 200 هزار تومنه، ارزشش برای من میلیارده. من زندگیمو این تو نوشتم. این دفتر خاطرات منه و مسائل مالیم رو می‌نویسم، کارهای بدم رو می‌نویسم، دل دریا رو می‌نویسم، دل ما رو می‌نویسم. از یه چیزی که ارزشی نداشته ارزش ساختم، یکی از هنرهای زندگیه. از چیزی که قیمت کوچکی داره ارزش بالایی ساختم، یکی از هنرهای واقعیه. ارزش واقعی چیزها رو، مخصوصا چیزهای ارزشمند رو، شما نمیتونید با دلار و پوند و یورو بسنجید.
نمیتونید بگید که ارزش یک انسان 10 میلیارد تومنه، 20 میلیارد تومنه، 30 میلیارد تومنه. خطکشی که ارزش یک انسان رو بتونه ایجاد بکنه خطکش مادیات نیست. ما در دنیای مادی به تبع اینکه چیزها کوچکن میتوانیم آنها را قیمت گذاری و ارزش گذاری کنیم. زمین، ملک، کارخونه، سهام، حالا من یکیشو مثال زدم، طلا، نقره، ارز، ریال، بات تایلند، همه اینها یه خطکش مادیات داره. تمام ماشینا، تمام خونه ها، تمام زمین ها، تمام وسایل منزل یه خطکش مادیات داره. از آقای خسروانی برادر کوچکتون به یادگار داشته باشید چیزی که خیلی ارزشمنده خطکش مادیات نداره، نمیتونی با مادیات بسنجیش. خیلی چیزها هم هستش با مادیات قیمت دارن و ارزششون رو برای اون شخص خیلی بالاتره، ارزش بسیار بالایی داره. پس من اگر عمرم رو بذارم فقط چیزهایی رو به دست بیارم که قابل سنجشن، عمر را عبث و بیهوده تلف کردم. اما اینکه عمر رو نذارم جهت موفقیت مالی، این هم برداشت غیر منطقی از موضوع بوده. من موفقیت مالی رو و محاسبات ارزش گذاری رو مطابق مدل های ارزش گذاری بلدم و انجام میدم و تصمیمات لازم اقتصادی رو مبذول میدارم. پیرامون رسیدن به یک خط آرامش مالی، به یک خطی که درآمد غیر فعال بتونم ایجاد بکنم، از محل سود سهام فولاد مبارکه سالی 1 میلیارد تومان، 5 میلیارد تومان، 6 میلیارد تومان، هر کی هر چقدر خط ارث و طمعشه، 10 میلیارد، 100 میلیارد درآمد سود سهام ایجاد میکنم، فارغ از سودم و زیان چو عدم، طرف بی سود و بی زیان که من زمین میگیرم، نه سرمایه گذاری برای وراث، برای اینکه به یک بازه منطقی زمانی به چنان قیمتی معامله بشه که اون یکی از دارایی‌های ارزشمند من بشه، اون رو تبدیل به 4 تا ملک بکنم، اون 4 تا ملک درآمد اجاره ایجاد بکنه. توی اون زمین یه سوله بسازم، اجارهش بدم، یه درآمد اجاره خوب برام ایجاد بکنه. اون زمین یه کارخونه بسازم، کارخونه رو اجاره بدم، یه درآمد اجاره خوب برای خودم درست بکنم. من دنبال پسیو اینکامم، درآمد غیر فعالم، به خاطر اینکه از یه مرحله به بعد زندگیم دنبال ارزش واقعی انسانیت خودم باشم. من بر حسب اثر انگشتم استعداد و توانایی دارم. من یه کاری رو تو این دنیا میتونم انجام بدم که من بهترین اونم، با عشق انجام میدم، مشابه تمام موجودات کره زمین که همه روزه بدون تعطیلی و بدون خستگی در حال رشد و موفقیت و خدمت رسانی به تمام موجودات کره زمین، بدون در نظر گرفتن اینکه من به تو میوه دادم تو در مقابلش چی میدی. نه، فقط خدمت رسانی میکنه بدون چشم داشت. ارزش انسان که اشرف مخلوقاته قابل سنجش نیست و این توسط هر فرد تعیین میشه. چقدر جالبه که ما در دنیای مادی هم ارزش این چیزهایی که کوچک هستن رو باز توسط هر فرد میبینیم. برای من زمانی که نقره قیمتش 5 میلیون تومان بود خیلی ارزشمندتر از طلا بود و طلا 1 گرمی 700,000 تومانیم رو تبدیل به نقره 5 میلیون تومانیم کردم و الان میبینم که در ارزش گذاریم درست عمل کردم. بنابراین این که نقره از طلا برای من ارزشمندتر بود وابسته به ذهن من بود. برای خیلی از افراد که نقره داشتن، یک نقره رو غلط خریدن، مدل سرمایه گذاری اشتباهی وارد شدن، دو ارزشی کمتر از طلا براشون داشته. برای من بالاتر بوده. اگر من 5 تا زمین در کنار هم داشته باشم، 50 تا افراد رو در طبقات من گیر کردم اینترنت یوتیوب پدالیه، در طبقات مختلف اقشار اقتصادی، فقیر و متوسط و ثروتمند، نه از لحاظ مالی از لحاظ فکری ببرم، هر کدام رو این زمین ها ارزش های متفاوتی رو تعیین میکنن. بنابراین ارزش همین دارایی های مالی هم چقدر در هستش بنا به شماست. من فولاد مبارکه 1200 میلیارد تومانی خریدم در 10 سال گذشته که الان 450,000 تومانه و هنوز هم میگم ارزشمنده. خیلی از افراد هستن سابقه معاملاتیشون از بنده در بازار بورس بالاتره. فولاد 1200 میلیاردی که هیچی 800 میلیاردی هم خریده اما 2000 میلیارد تومان فروخته، چون گفته قیمتش 2000 میلیارد تومان بالاتر از ارزششه. فولاد مبارکه براش 2000 میلیارد تومان هم ارزش نداشته ولی برای من
900,000 میلیارد تومان هم بالاتر میارزه. برای من یه داراییه که میتونه آرامش منو بخره، برای فرد دیگری یه داراییه که مثل هر کالایی میخره گرونتر بشه بفروشتش. برای من یه کارخانه‌ایه که درصدی مالکیتش رو دارم، بنا به سرمایه‌گذاری منفعت مالی اقتصادیش رو بدون نیاز به کار کردن و فکر و زحمت کشیدن داره، پس یه چیز بسیار ارزشمنده. برای شخص دیگری گویی یه کالاست، همچون ماشین حساب میخره گرون میشه و میفروشه. بنابراین ارزش امری ذهنی است و توسط هر فرد تعیین می شود، هم در بین چیزهایی که کوچک و بی‌ارزشند، هم در بین چیزهایی که اشرف مخلوقاتند. انسان بسیار بسیار ارزشمنده. قطعا این رو میدانید و برادر کوچکتون صرفا یادآوری میکنه. تلاش کنید، مطالعه کنید، به مرحله زیبای خدمت رسانی برسیم. هرچی به افراد بیشتری خدمت زیباتری رو عرضه بکنیم که منجر به افزایش کیفیت و رفاه حالشون بشه، انسان ارزشمندتری هستیم. هرچه دلهای بیشتری به دست بیاریم و زندگی رو روی زمین راحت‌تر برای افراد بیشتری فراهم و میسر بکنیم، انسان ارزشمندتری هستیم. هرچی بیشتر خدمت رسانی بکنیم، ارزش بیشتری داریم. دل به دست بیاریم، ارزش بیشتری ایجاد بکنیم. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید عزیزم.